هانا شهرزاد ساکت باش لطفا. هانا دارم باهات حرف میزنم. برنامه مورد علاقمه، 2 دقیقه منتظر باش دیگه. تو که میدونی آبجی امروز پرواز داره. آره میدونم. پس به جای تلویزیون دیدن یکم برو لطفاً پیشش بشین. از صبح تو اتاقتی، اون ناراحت میشه. البته کنارش بشینم که هرچی دلش میخواد بهم بگه. هیتی که بندازه و جایگاهمو بهم یادآور بشه. تو که نمیدونی چیو شنیدم. فقط به خاطر تو تحمل میکنم و جواب نمیدم. هانا من از طرف اون از تو معذرت خواهی کردم، اما تو باز داری تکرار میکنی. باشه خاموشش میکنم. تو خوشت نمیاد من خوشحال باشم. بیا اینم گذاشتم کنار. من تکرار نمیکنم، ولی اون حرف کوچیکی نبوده که بتونم فراموش کنم. اون تحقیرم کرده. نمیتونم فداکاری کنم برم پیشش، چون ممکنه یه حرفی از دهنم در بیاد بهش بگم. پس تمام عمرت این کینه رو به دل میگیری؟ آره؟ یه کاری کنی. من که بچم، نادونم. تو که ازم بزرگتری و عاقلی. تو بگو من چی کار کنم. خیلی خوب. الان من میرم پیش آبجی، بعد با هم دیگه میریم فرودگاه میرسونیمش. اینقدر سرم درد میکنه که نگو. من فقط واسه دیدن این برنامه آلارم گذاشته بودم، وگرنه نمیتونستم بیدار بشم. الان باید بخوابم. سریالم هم که نذاشتی ببینم. واقعا نمیتونم جایی برم. از طرف منم ازش عذرخواهی کن باشه. هانا اگه سر درد میکنه بلند شو قرص بخور. خوردم که الان خوابم گرفته. میدونی که قرص خواب آوره. الان اگه نخوابم بدتر میشه. تو که نمیخوای حالم بدتر بشه. میخوای؟ اون خواهر منه. این کار تو بی احترامی بزرگیه. خدای من شهرزاد، خب منم زنتم. اصلا به فکر من نیستی؟ از کی دارم میگم سرم درد میکنه؟ تازه برنامه‌ام ندیدم. میگم تو از طرف من عذرخواهی کن. خودش متوجه میشه. من که عمدن این کارو نمیکنم. حالم بده. حرف زدن با تو هیچ فایده ای نداره. ای وای سرم خیلی درد میکنه. بذار بخوابم دیگه.